واسه یه شعبده بازی برم. باشه. همه اینا رو یکیشون رو بعد از همه اینا یکیشون رو فقط یاد باشه. اینو میخوای برداری؟ به دوربینم نشون بده. حالا بذارش اینجا. میخوام اینو واسط بیارم. اینو میخوام واسط پیدا کنم. باشه. انقدر بور میزنم هر وقت گفتی بسه بس میکنم. باشه. بور زدنو. تاسو بور بس. نه. بگو کی بسه. بسه؟ نه. بس. بسه. این بود؟ نه. حالا میخوام واسط بی پیداش کنم. مجی لو ترجی. همین بود؟ آره؟ اصلا حفظ نشدم. خوبه همین بود. حالا اومدم واسهتون آموزش بدم که چه شکلی این شعبده رو انجام بدید. مثلا من همه اینا رو نشون میدم. یکیشو تماشاچی برمیداره. این الان مثلا 4 دله میذاره رو. ما اون موقع باید یه لحظه حواسشو پرت کنیم. تا حواسشو پرت کنید اگه دقت کنید یکی از زیر یکی از رو برمیداریم. این رو میذاریم اینجا. الان اگه دقت کنید این اومده زیر این. بعدش هر چقدر میخوایم بور بزنیم اینو هر چقدر بور بزنیم اون پایینی اصلا تکون نمیخوره. بخاطر همین بور میزنیم. بعدش حالا بهش میگیم این بود. اینو اگه این بود میگه نه. بعد بهش میگیم مجیلات عجی. همینجا این زیره. بخاطر همین اینو برمیداریم میذاریم رو. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ما رو لایک سابسکرایب کنید. اگرم میخواید دنبال همه ویدیوهامون باشید که زودی ببینید از همه جلوتر باشید زنگوله زیر رو بزنید. تا یه ویدیو دیگه خدافظ.